अजय
Osmo, hein?
سلام.
یا بابا بابا
بیشتر داریم همون بیایید دیدید اصلا بزرگتر هست خیلی همین خیلی چون واسه باشه نرم یا فلان اینا رفته تو تمام صفحی روش شده چون مردم میتونستن هفته یکی دو شده احمد ازو میگم اینجا چیزی نمیخره من ول کنم
دو تا سیاه مردان دوستان دعا کنن ساختمان ببین اینا پوزه‌ای اونا که یه ذره ساختمانه مردونه هم خیلی دو دوست من به چجوری به سعید زد تدا شد هر چی پیداشون فروختن به سعید بدیم Evet. شیکا که امروز نیومده تلفنش هم نداره چرا کفتن
چند بخش تشکیل میشن. سر در همون ابتدا که اومدیم، راه پله ها، پاشی محل برداشت ها، این مخزن، گنبد و بادگیرها. آب از اون لوله سفالی بالا وارد مخزن میشه. آبی که وارد مخزن میشه آب سطحی نبوده، آب قرمز بوده. درست. تا 11 متری اینجا تا زیر بادگیرها پر از آب میشده و وقتی آب از اون مثلثی کوچیک بالا سربازی میکرده، اهالی متوجه میشدن، مخزنشون پر شده و باید جلوی ورود آب رو بگیرن. این قسمتی که شما اومدی کامل بسته بود. برای اینکه بتونی وارد مخزن بشی اون قسمت رو تخمین کرد. دو تا لوله در این قسمت قرار داشته. یک لوله که به سد نزدیک هستش و یک لوله 30 سانتی بالاتر بوده برای برداشت آب. در پشت این نگاه یک سری شیرهای اهرمی وجود داشته که زنان و بچه ها از اون اثر اون شیرها آب رو برداشت میکردن. بادگیرها
برای چی هستن؟ بادگیرها علاوه بر اینکه باعث میشن آبی که داخل مخزن هستش خنک باقی بمونه، باعث میشن آب راکد نباشه، یعنی تلاطم داشته باشه. آب که تلاطم داشته باشه خراب نمیشه. همچنین کیسه های زغال از بالا آویزون میکردن که نقش بوگیری آب رو داشته. سنگ نمک و سنگ آهک داخل آب میانداختن برای ایونیزه کردن آب، همون نقش کلور رو داشته. شاهکار معماری این آب انبار گنبدش هستش. اگر گنبد رو نگاه کنید یک به اضافه یا مثبت روی گنبد می‌بینید که این مخزن رو ضد زلزله می‌کنه. همچنین گنبد به جریان هوایی که از طریق بادگیر وارد مخزن میشه هم کمک می‌کنه. جنس دیوارها به نظرتون از چی هستش؟ اونجا خوندم ساروج و اینا. ساروج اون گیاهی که هر چقدر آب نفوذ کنه قوی‌تر میشه. ساروج هرچه رطوبتش بیشتر باشه سخت‌تر میشه. توی 33 پل اصفهان، پل خواجو و پل‌های دیگه هم استفاده شده ازش. از چند تا ماده تشکیل شده: خاک رز، ماس بادی، سفیده تخم مرغ، خاکستر، آهک و الیاف طبیعی به نام الیاف لویی. الیاف لویی در کنار مرداب رشد می‌کنه. منطقه ما یک منطقه کبیری مرداب نداره. پس مردم ما از موی بز، موی انسان و پشم گوسفندان استفاده می‌کردن. ها لویی توی منطقه نیست. بله داخل این منطقه نیست، در کنار مرداب رشد می‌کنه. بعدش این لویی یا مثلا مو داخل این ساروجه که خراب نمیشه. نقش مسلح کرده مثل بتون دیگه، بتون آرمه دیگه. همین ساروج ملاطی هستش که توی این دیوارها به کار رفته. بله. این دیوارها از خشت پخته شده و ساروج هستش. اگر نگاه کنید. لوله پایین برای چی هستش؟ وقتی آب مخزن تمام میشه و به سطح میرسیده، شخصی از این دریچه
سلام.